پلیس دنبال قاتلیه که توی 3 ماه اخیر 50 نفر رو کشته، اما هیچ سرنخی ازش نداره. تنها چیزی که ازش میدونن اینه که این قاتل میتونه هر شب بره سراغ یه خانواده جدید، بکشتشون، خونشون رو آتیش بزنه و بدون به جا گذاشتن هیچ گونه رد پایی محل جنایت رو ترک کنه. ترس افتاده بود توی دل مردم اوکراین و پلیس هیچ کاری نمیتونست انجام بده تا اینکه بالاخره بعد از پیدا کردن یک سرنخ کوچیک پلیس میره جلو در خونه این قاتل و این قاتل ادعا میکنه که من تسخیر شده شیطانم. من ریتا هستم و در این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیبتر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. یادتون باشه همین الان کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید تا از آپلود شدن ویدیوهای جدید زودتر از بقیه مطلع شید. پرونده امروز توی اوکراین اتفاق میفته و اسامی خیلی زیاد داره. وقتی میگم خیلی یعنی واقعا خیلی، جزو معدود پرونده هایی بود که لیست اسماش از وقایعی که اتفاق افتادن بیشتر بود و خب اسامی اوکراینی هستن، اسم شهرها، اسم شخصیتها. برای اینکه گیج نشید من تصمیم گرفتم فقط اسمهای مهم رو توی این پرونده به کار ببرم. بریم سراغ داستان امروزمون. برای درک عمیق داستان باید کمی با لوکیشنی که داخلش هستیم و فرهنگ مردم و اون سالها بیشتر آشنا شیم. ما گفتیم که پرونده در اوکراین داره اتفاق میفته. اوکراین دومین کشور بزرگ اروپا است بعد از روسیه و توی شرق این قاره قرار گرفته. اما چیزی که جالبه اینه که این کشور توی تاریخش خیلی کم تونسته مستقل باشه. همیشه یه جوری تحت سلطه یکی بوده، مثل لهستان، لیتوانی یا حتی روسیه. جمعیت اوکراین هم چیزی حدود 50 میلیونه توی این سالهایی که پرونده در جریانه. البته الان حدود 10 میلیون کمتر شده جمعیتش. توی سال 2024-25 من داشتم تحقیق میکردم. اگر بخوام یه تصویر از سرزمین اوکراین براتون بسازم از سالهای 1980 و 90، باید بگم بیشترش یه دشت صاف و بدون درخت بود. آب و هوای اوکراین معتدله، یعنی زمستوناش نه خیلی سرده و نه یخبندونهای وحشتناک داره. همین آب و هوا باعث شده بود کشاورزی یک بخش اصلی توی زندگی مردمش باشه. گندم، ذرت، گندم سیاه و کلی میوه و سبزیجات مختلف کاشت میشد. علاوه بر کشاورزی، اوکراین پر از منابع طبیعیه مثل سنگ آهن، زغال سنگ، نفت، گاز و کلی چیزای دیگه. صنایع بزرگی هم داره که بیشترشون دوروبر شهرهای بزرگ متمرکز شدن. حالا برسیم به یه داستان جالب. توی غرب اوکراین یک شهری هست به نام یاوریو که زمانی یه پایگاه نظامی بزرگ شوروی اونجا بود. اما وقتی جنگ سرد تموم شد، پایگاه کوچیک‌تر شد و حالا مذهب توی اون منطقه حرف اول رو میزنه. یک شنبه ها، مخصوصاً یک شنبه عید پاک، هیچ کس کار نمیکنه به جز پلیسا که بیچاره ها مجبورن شیفت دابل و اضافه کاری وایسن. برسیم به 7 اپریل سال 96، یکی از همین روزایی که یک شنبه است، عید پاک هم هست و یک بازپرسی به نام ایگور هونی مجبوره که شیفت وایسه به جای وقت گذراندن حالا با خانواده‌اش یا لذت بردن از تعطیلاتش، چون که معمولاً توی چنین موقعیت‌هایی، توی چنین تعطیلاتی جرم و جنایت خیلی هم بیشتر رخ میده. ایگر در حال گشت زنی توی منطقه است و یک رئیسی داره، رئیسش هم توی دفترش نشسته، اسم رئیسش سرگی کروکوفه و
داره 5مین لیوان چایش رو میخوره، چون که اون روز از صبح خیلی شلوغ بود، در واقع از شب قبل همچنان توی دفتر مونده بود، نرفته بود خونه و حسابی خسته شده بود. هر دوشون میدونستن که امروز روز خیلی شلوغیه، تعطیلات یعنی مردم همیشه بیشتر مشروب میخورن، مشروب خوردن بیشتر یعنی دردسرهای پلیس بیشتر میشه. اما هیچ کدومشون فکر نمی‌کردن که قراره تا چند ساعت دیگه با یکی از وحشتناکترین پرونده‌های قتل توی تاریخ معاصر مواجه بشن و بدتر از همه این که به خاطر این همه تحقیقی که میخوان جلوتر انجام بدن هیچ گونه پاداشی هم دریافت نخواهند کرد. درست نزدیکای ظهر، بعد از ظهر بود که افسرخونه یک تماس عجیبی از یک آقایی دریافت میکنه به نام پیوترا. پیوترا به افسرخونه میگه که اخیراً توی خونش به یک جایی برخورده که حالت مخفیگاه اسلحه است. میگه این مخفیگاه اسلحه برای من نیست، من خودم نمیدونستم همچین چیزی توی خونم وجود داره، تازه کشفش کردم و فکر میکنم که این اسلحه ها متعلق به پسر عموم آناتولی باشه. میگه من رفتم به آناتولی گفتم که چه چیزایی پیدا کردم و خیلی از دستش ناراحت شدم، عصبانی شدم، گفتم باید وسایلت رو هر چیز زودتر جمع کنی و از خونه من بری بیرون. اما آناتولی بعد از شنیدن حرفای من تصمیم نداشت که بره، به جاش خیلی عصبانی شد و به هم گفتش که ببین بهتر حواست به حرفا و رفتارت باشه وگرنه ترتیب خانوادت رو میدم. میدونم که این جمله توی ادبیات فارسی جمله بدیه و به معنای تجاوز برداشت میشه، اما منظور آناتولی از این حرف توی فرهنگ خودشون این بودش که اگر توی پسر عموم حواست به کارها و رفتارت نباشه، پاتو بیشتر از گلیمت دراز کنی، توی این روز عید پاک انتقام میگیرم و خانوادت رو هدف قرار میدم، خانوادت رو میکشم. یه همچین مفهومی داشت. اینا رو پیوترا داشت برای اون افسرخونه تعریف میکرد. در انتها میگه که من واقعا نگران امنیت خانواده‌ام هستم، من خیلی ترسیدم و لطفاً این تهدید رو بررسی کنید. افسرخونه ازش میپرسه که آناتولی با تو زندگی میکنه؟ میگه که نه، با من زندگی نمیکنه، اما خب به خونه من به عنوان مثلا حالا فامیل و اینا رفت و آمد داره. میگه که تازگی‌ها به یه شهر کوچیکی که همین اطراف هم هست نقل مکان کرده، با یک زنی و فرزندهای اون زن داره زندگی میکنه. خب الان اطلاعات دقیقی داده و همون موقع اون افسری که گفتیم داشت گشت زنی میکرد، سرگئی کروکوف، وارد میشه، در جریان این اطلاعات قرار میگیره و یه چیزی یادش میاد. کروکوف یادش میاد که چند وقت پیش یه گزارش درباره یه تفنگی که ساخت روسیه بود خونده بوده. توی این گزارش نوشته شده بود که یه تفنگ شکاری از یک منطقه دزدیده شده و جالب اینجاست که دقیقاً همین مدل تفنگ توی یکی از قتل‌های محلی اخیر استفاده شده بود. این تفنگ همون تفنگی بود که پسرعموی آناتولی داشت با پلیس راجبش صحبت میکرد. این موضوع مثل یه قطعه از پازل توی ذهن کروکوف جا گرفت و باعث شد به این پرونده شک بیشتری داشته باشه. کروکوف میدونست احتمال خیلی کمیه که تمام این چیزها به هم ربط داشته باشه، ولی پیش خودش گفت اینجا ما یک مرد مسلح داریم که از همون شهری اومده که توش گزارش قتل شده، از همون شهری اومده که توش یک اسلحه گم شده. ما اونقدر اینجا آدم نداریم که حالا بگیم نه مثلا ممکنه تصادفی چندین نفر همزمان مثلا توی اون شهر باشن و یه چیز طبیعیه. اگر اون روز صبح این سرنخ رو نمی گرفت، شاید هیچ وقت بهش فکر نمی کرد و دیگه پی این قتل و دزدی رو هم نمی گرفت. ولی همین ادامه و پیگیری باعث شد که پرونده امروز شکل بگیره و چیزهای عجیبتری رو براتون تعریف کنم جلوتر. کروکوف سریعاً با رئیسش تماس میگیره، دستور گرفت که یک گروه تحقیقاتی تشکیل بده و برن تا آپارتمان آناتولی رو تفتیش کنن. کمتر از 1 ساعت بیش از 20 تا مأمور و کاراگاه دور هم جمع شدن و با ماشینای بدون آرم به خیابون رفتن. داشتن میرفتن خونه آناتولی اونوپریانکو
و آناتولی توی یک آپارتمانی با یک خانم آرایشگری به اسم آنا و 2 بچهش زندگی میکرد، همونطوری که پسر عموش هم عقب‌تر به پلیس گفته بود. ماشینای پلیس میرسن، خروجی‌های ساختمون رو مسدود میکنن، 2 مأمور جلوی طبقه 4 و 2 مستقر میشن. باقی گروه ساختمون رو محاصره میکنن. افسر هونی، کروکوف و یه مأمور دیگه به سمت در ورودی آپارتمان میرن. زنگ آپارتمان رو میزنن و آناتولی خونه بود. وقتی که زنگ آپارتمان زده میشه، آناتولی فکر کرد که آنا و بچه‌هاش که رفته بودن بیرون برگشتن و خیلی سرخوش و بیخیال در رو باز میکنه، ولی برخلاف انتظارش چیزی که میبینه یک عالمه مأمور پلیس بود که سریع بهش دستبند میزنن. همزمان که آناتولی رو دستبند زدن، کروکوف هم وارد خونش میشه تا آپارتمانش رو جستجو کنه به امید اینکه ببینه سرنخ چیزی میتونه پیدا کنه یا نه. و توی لیوینگ روم یک سیستم صوتی پیدا میکنه که این سیستم صوتی خیلی عجیب بود. حالا چیش عجیبه؟ خود اون دستگاه سیستم صوتی چیز عجیبی نیست، پیداش حضورش توی خونه آناتولی عجیب بود. چرا؟ چند وقت پیش یک خانواده‌ای گزارش مفقودی و دزدیده شدن این سیستم صوتی رو از خونه‌شون به پلیس داده بودن و چند روز بعدش، یعنی کمتر از یک هفته، توی 22 مارس سال 96 این خانواده کامل به قتل رسیده بودن و حالا این سیستم صوتی توی خونه آناتولی بود. کروکوف یه دفترچه مانندی، یه لیستی داشت توی جیبش که همیشه همراهش بود هر جا میرفت. حالا این لیست شامل چیا بود؟ شامل چیزهای مفقودی بود، گزارش‌های مفقودی که ثبت شده بود با مدل و شماره سریالشون و مثلا هر چیزی که مربوط به اون اجناس هست. و این دستگاه دقیقاً با همون چیزی که توی گزارش‌های قبلی داده شده بود و بعدشون خانواده به قتل رسیده بودن، دیتیلزش مطابقت داشت. پلیس از آناتولی مدارک شناسایی میخوان و به مامورا میگه که برید توی فلان کموده. مامورا میرن که در کمد رو باز کنن. آناتولی میبینه حواسشون پرت شده، حالا در حالی که دستاش هم دستبند زده است، بسته است، حمله میکنه به سمت یک اسلحه‌ای که یه جا نزدیک همون کمد قایم کرده بود. شیرجه میزنه این اسلحه رو برداره، اما نتونست موفق بشه کامل اسلحه رو برداره. مامورها سریع کنترل اوضاع رو میگیرن دستشون، اسلحه رو از دستش میگیرن، آناتولی رو میارن اینور و بعدها معلوم میشه این اسلحه هم متعلق به یک نفر دیگه‌ای بوده و از یک صحنه قتلی دزدیده شده بود. میبینن که نه، اینجوری با حضور آناتولی نمیتونن خیلی خونش رو بگردن. آناتولی رو به دفتر پلیس منتقل میکنن، میذارنش توی لاک و حالا یک گروهی رفته تا تحقیقات کامل توی آپارتمان آناتولی رو شروع کنه. کمتر از 24 ساعت، یعنی تا پایان اون روز، 122 مورد از اموال قربانی هایی که اخیراً به قتل رسیدن و گزارش مفقودی اجناس و اموالشون رو داده بودن رو توی خونه آناتولی پیدا میکنن، از جمله یکی از همون تفنگ‌های شکاری که عقب‌تر ازش صحبت کردیم. وقتی که تحقیقات پلیس در حال تموم شدن بود، دیگه مثلا شده بود آخرای شب یا حالا سر شب، هوا تاریک شده بود، آنا برمیگرده خونه. خب میبینه که یه عالمه پلیس جلوی در خونه وایساده، خونش رو هوا، همه جا رو دارن میگردن، لوازم به هم ریخته و فهمید که یک اتفاق جدی افتاده. با ترس و اضطراب از پلیسا میپرسه که چی شده و کروکوف میاد نزدیک آنا. کروکوف میگه من نمیتونستم واقعا توی اون لحظه چیزی رو ازش پنهان کنم. بردمش یک گوشه‌ای، نشوندمش روی یه مبل و بهش گفتم که قتل‌های براتکاویچی رو یادت میاد؟ و آنا به محض اینکه این قتل‌های براتکاویچی رو میشنوه شروع میکنه به گریه کردن. حالا جلوتر به این قتل‌ها میرسیم، اما اینجا آنا میفهمه که همسرش آناتولی یک قاتله. خب اینجا ما یه ماجرای حساس داریم. با اینکه کلی مدرک و شواهد داشتن بر علیه آناتولی، ولی کروکوف میخواست یه اعتراف مستقیم ازش بگیره، چون اعتراف خیلی مهمتر از هر مدرک دیگه‌ای بود در اون زمان، حداقل توی فرهنگ اوکراینی ها.
چون الان پرونده ها برعکس دیگه، طرف اصلا اعتراف هم نکنه، مدارک بر علیهش باشه، کارش تمومه توی دادگاه. ولی خب اون زمان برعکس بود. آناتولی از همون اول داشت به پلیس نشون میداد که نمیخواد با کسی حرف بزنه. وقتی که کروکوف شروع کرد حقایق رو در واقع روبروش گذاشت و بهش گفت ببین مثلا ما این مدارک رو بر علیه داریم، ما این چیزا رو راجبت میدونیم، این پازل حل شده، آناتولی فقط یک لبخند زد و خیلی خونسرد گفت من فقط با یه ژنرال حرف میزنم ولی با تو نمیخوام صحبت کنم. یعنی مثلا حالتی که تو مقامت خیلی پایین تر از اون چیزیه که من بخوام با تو حرف بزنم. کروکوف تصمیم گرفت که از باگدان تیسیا، یکی از بهترین بازجوهای منطقه، کمک بگیره. باگدان اون موقع خونش بود، داشت با خانواده‌اش استراحت میکرد، از تعطیلاتش لذت میبرد و حوالی ساعت 9 شب کروکوف بهش زنگ زد و ازش خواست که بیاد اداره پلیس تا با یکی بازجویی انجام بده. گفت یک کسی رو ما دستگیر کردیم، دهنشو باز نمیکنه، کار خودته. همه میدونستن که باگدان به خاطر اخلاق آروم و توانایی خوبش، مهارت بالاش توی صحبت کردن با ساسپکتا، بهترین گزینه برای این کاره. کلن هر جا میخواستن از یکی اعتراف بگیرن و دیگه به بنبست میخوردن، باگدان تیسیا میومد تو ذهنشون. وقتی باگدان به اداره پلیس رسید، آناتولی هنوز سکوت کرده بود و حتی حق داشتن وکیل رو هم رد کرده بود. ولی از همون اولم گفته بود که با کسی پایین تر از درجه ژنرال حرف نمیزنه. باگدان این موضوع رو نادیده گرفت، حالتی که مثلا من که اصلا نمیدونم تو درخواست دادی که میخوای با ژنرال حرف بزنی. میره میشینه جلوی آناتولی تا باهاش صحبت کنه. بعدن باگدان تعریف میکنه، میگه خیلی میترسیدم که اوضاع خراب بشه. توی اینجور پرونده ها همیشه یک احتمالی هست که مظنون یک فرصتی پیدا کنه توی سلول خودش، جون خودش رو بگیره، خودش رو بکشه و بعدش دیگه هیچ وقت پرونده رو به سرانجام نرسونیم. پس باید مجبورش میکردیم که حرف بزنه. نمونهش رو هم ما پارسال، نمیدونم پرونده چند 20 بود 30 بود، یه همچین هولوهوشی بود عددش، اپیزودش، با هم مرور کرده بودیم. حالا اسپویل نمی کنم ولی یه اتفاق مشابه اینجوری افتاده بود. اگر که جدید هستید و به پرونده های قدیمی تر سر بزنید، دقیقا همین اتفاق رو میبینید توی کیس متفاوتی. ساعت شده 10 شب، باگدان و آناتولی توی اتاق بازجویی تنها نشستن، منتظرن که ژنرال وزارت کشور بیاد و باگدان همش تلاش داره که یه جوری سر صحبت رو با آناتولی باز کنه و سعی کنه درباره زندگیش باهاش حرف بزنه. باگدان بهش گفته بود که به ژنرال گفتیم، ژنرال داره میاد و خب حالا اینجا باید بشینیم منتظر ژنرال. نیم ساعت اول آناتولی اصلا صحبت نمی کرد، هیچ حرفی نمی زد. ولی وقتی که اون نیم ساعت اول میگذره، شروع میکنه به حرف زدن در رابطه با کودکیش. یهو شروع میکنه داستان تعریف کردن. میگه که توی یک شهری به اسم لاسکی به دنیا اومدم. مادرم بعد از اینکه منو به دنیا آورد، وقتی هنوز سنم خیلی کم بود، از دنیا میره و پدرم هم میبره منو میذاره توی یک پرورشگاهی داخل روسیه. اینجای صحبتش آناتولی یهو خیلی عصبانی میشه و میگه که هنوزه از دست پدرم خیلی ناراحتم، چون که پدرم منو فرستاده بود ولی برادر بزرگترمو نگه داشته بود، منو گذاشته بود پرورشگاه، برادرمو ولی داشت بزرگ میکرد. میگه که پدر و برادرش میتونستن راحت ازش مراقبت کنن، اما به جاش فرستادنش به پرورشگاه و وقتی اینا رو تعریف میکرد بسیار خشمگین و ناراحت به نظر میرسید. باگدان ازش میپرسه که آیا تا حالا نسبت به خانواده ها احساس کینه یا نفرت تو دلت داشتی؟ آناتولی یه ذره مکث میکنه، فکر میکنه، بعد سرشو تکون میده و دوباره میگه که من تا ژنرال نیاد هیچ حرفی نمیزنم. اینجا بود که باگدان یه روش جدید امتحان کرد. به آناتولی گفت باشه، گفتم بهت که داریم برات ژنرال میاریم، تو راهه. حتی اگه 10 تا ژنرالم بخوای برات 10 تا ژنرال میاریم. ولی یه موضوعی هست. اگه بیارمشون اینجا و تو حرفی برای گفتن نداشته باشی، من جلوشون چطوری به نظر میرسم؟ شاید اصلا حرفی برای گفتن نداره، شاید اصلا چیزی واسه گفتن نیست. درست میگم؟ اون وقت من از نظرشون چجوری میام؟ یه آدم احمق. تو هم به نظرشون یه آدم احمق میای. اینجا بود که آناتولی بالاخره سکوتش رو شکست و گفت نگران نباش، من قطعاً چیزهای زیادی برای گفتن دارم.
هلوش ساعت 11 شب شده. باگدان از اتاق بازجویی میاد بیرون، میره تو راهرو، میبینه که ژنرال هم رسیده. یه استراحت کوتاهی میکنه، یک نفسی میگیره و بعد به همراه ژنرال و دستیارش همه با هم وارد اتاق بازجویی میشن تا آناتولی اعترافاتش رو آغاز کنه. اولین چیزی که گفت، اعتراف کرد که بله اون تفنگ شکاری که از خونه من پیدا کردی دزدی بوده، من خودم دزدیدمش و اتفاقاً از این تفنگ برای کشتن یه خانواده‌ای استفاده کردم. یکی از صحنه‌های قتل اخیر رو اسم میبره و میگه آره من از این تفنگ توی اون صحنه قتل استفاده کردم. به پلیس میگه اولین بار من سال 89 مرتکب قتل شدم. حالا داستان از چه قرار بوده؟ میگه که من توی یک باشگاه ورزشی با یک مرد دیگه دوست شدم به اسم سرگی راگوژن. با هم خیلی رفیق شدیم در عرض چند روز. در ابتدا دوستیمون دوستی خیلی ساده‌ای بود، مثل رفاقت و دوستی حالا تمام آدم‌ها، اما کم کم رفته این دوستی جاش رو به همکاری توی جرم داد. ما شدیم پارتنر این کرایم، ما شدیم شریک جرم هم و برای اینکه یک کمک خرجی پیدا کنیم، درآمد ما کم بود، برای اینکه بتونیم این درآمد رو کمبودش رو جبران کنیم، شروع کردیم به دزدی از خونه‌های مردم. من هم دارم از اینجا به بعد داستان رو بر اساس اعترافات مفصل خودش براتون تعریف میکنم. یه شب وقتی داشتن از یه خونه متروکه و دورافتاده دزدی میکردن، صاحبخونه ها میرسن. خب این دو نفر برای دفاع شخصی جاست این کیس همیشه اسلحه همراهشون بود. پس این میشه که تصمیم میگیرن کل خانواده رو بکشن تا کسی ازشون رد پایی نبینه و اثری به جا نذارن. اون شب آناتولی و سرگی راگوژن کل خانواده رو کشتن. 2 فرد بزرگسال و 8 بچه. چند ماه بعد آناتولی رابطه‌اش رو با سرگی قطع کرد و به تنهایی 5 نفر دیگر رو کشت که یکی از اونها یک پسر 11 ساله بود. قربانی‌ها توی ماشین خواب بودن و آناتولی اجسادشون رو آتیش زد. میگه که قصدش از نزدیک شدن به ماشین فقط دزدی کردن از ماشین بوده. اصلاً فکر نمی کردم کسی داخل ماشین باشه. به خاطر همین وقتی که فهمیدم 5 نفر داخل ماشین هستن و همه خوابن، شرایط برام خیلی غیر منتظره شد و اگر که میدونستم 5 نفر داخل ماشین حضور دارن، اصلا نمیرفتم نزدیک اون ماشین شم تا ازش دزدی کنم. ولی خب خیلی حرف غیر منطقیه دیگه. تو رفتی که از یه ماشینی دزدی کنی، دیدی 5 نفر توشن و شروع کردی کشتن و آتیش زدنشون، خب را تو کش میکردی میرفتی. میگه که از کشتن هیچ لذتی نمی بردم. اجساد زشتن، بوی بد میدن و حسای خیلی بدی به آدم منتقل میکنن. بعد از اینکه خانواده توی ماشین رو کشتم، 2 ساعت توی ماشین نشستم و نمیدونستم باید اجساد رو چیکار کنم. بوی اجساد غیر قابل تحمل بود و بعد در نهایت تصمیم گرفتم که ماشین رو آتیش بزنم. بعد از این قتل‌ها آناتولی یک چند سالی خودش رو از همه دور میکنه، ارتباطش رو با اون دوستش قطع میکنه، اصلا از اطرافیانش دور میشه، میره توی یک محل دیگه‌ای، توی یک شهر دیگه‌ای در کنار یکی از اقوام دورش زندگی میکنه. اما دوباره توی شب 24 دیسمبر سال 95 تصمیم میگیره که به جنایت برگرده. اون شب وارد یک خونه متروکه‌ای میشه. خانواده زایچونکا توش زندگی میکردن. این خانواده شامل یک معلم، همسرش و 2 پسر کوچیکشون بودن. آناتولی با یک اسلحه، با یک تفنگ شکاری وارد میشه. همه اعضای خانواده رو با همون تفنگ به قتل میرسونه و کل خونه رو آتیش میزنه. قبل از اینکه آتیش سوزی را بندازه، یعنی مابین قتل خانواده و راه انداختن آتیش سوزی، یه سری چیز میزم از اون خونه میدزده. حلقه های ازدواج این زوج رو برمیداره، یه گردنبند صلیب طلایی کوچیک متعلق به همسر اون آقای معلم بود رو برمیداره، گوشواره ها رو برمیداره، یه سری لباس هایی که حالا دست 2 بود، کهنه بود، ارزش چندانی نداشت و هدفش میدونید بیشتر موضوع مالی نبود، داشت غنیمت جمع میکرد. وقتی پلیس اینجا ازش پرسید که چرا این کارو کردی، گفت
من فقط تیراندازی کردم. اینطوری نبود که از این کار لذت ببرم، ولی حس می‌کردم باید انجامش بدم. از اونجا به بعد انگار یه بازی عجیب و غیر طبیعی بود که از دنیای دیگه‌ای هدایت می‌شد و دیگه من نمیتونستم جلوش رو بگیرم. آناتولی به پلیس گفت که یک ویژن از خدا داشته و دستور قتل دریافت کرده. یه چیزی رو بهتون من بگم، کلن حرفهای ضد و نقیص و عجیب غریب توی اعترافاتش زیاد میزنه. یه وقت فکر نکنید که من دارم کج و کوله و این ور اون ور براتون تعریف میکنم. من مو به موی اعترافاتش رو دارم براتون بیان میکنم. این خود آناتولیه که خیلی از این شاخه به اون شاخه میپره. 9 روز بعد از این قتل یه خانواده دیگه 4 نفره رو کشت و خونشون رو آتیش زد. همه قربانی ها رو با اسلحه خودشون، اسلحه‌ای که توی خونشون نگه داشته بودن، به قتل رسوند. موقع فرار از صحنه جنایت یه آقایی توی جاده بود، آناتولی رو میبینه و آناتولی تصمیم میگیره که اون مرد رو هم بکشه که یه وقت شاهدی باقی نذاره. کمتر از 1 ماه بعد آناتولی 4 نفر دیگر رو توی 3 تا حادثه جداگونه کشت. میگه که اون روز توی جاده نشسته بودم، حوصله‌ام سر رفته بود و همینطوری داشتم ماشینایی که رد میشدن و آبرو پیاده و آدما رو نگاه میکردم. یهوی آن تصمیم میگیرم که ماشینها رو متوقف کنم و شروع کنم به کشتن راننده ها و همین کار رو هم میکنه. دونه دونه ماشینا رو نگه میداشت و راننده ها رو میکشت. قربانی‌ها شامل یه افسر پلیس، یه راننده تاکسی و چند تا رهگذر بودن. آناتولی میگه که برای من میدونید موضوع مثل شکار بود، شکار آدم ها. وقتی حوصله‌ام سر میرفت و چیزی برای انجام دادن نداشتم، این ایده میزد به سرم که برم و آدم ها رو بکشم. هر کاری میکردم از ذهنم این فکر رو بیرون کنم نمیشد. حتی قوی‌تر شده بود، قوی‌تر از توان من. پس منم میرفتم و آدم ها رو میکشتم. اما قبل از ادامه قتلهاش بیایید یک نگاهی به کودکیش داشته باشیم. گفتیم که وقتی خیلی کوچیک بود مادرش رو از دست داد و این اتفاق طبق حرفها و گفته خودش بزرگترین ضربه روانی رو بهش وارد کرد. بعد از مرگ مادرش پدرش میبینه که تنهایی از پس 2 تا بچه بر نمیاد و نمیتونه از 2 تا فرزند مراقبت کنه. برای همین برادر بزرگتر آناتولی رو پیش خودش نگه میداره و آناتولی رو میفرسته به یک پرورشگاهی در روسیه. این تصمیم پدرش باعث شد که آناتولی احساس رها شدن و طرد شدگی داشته باشه. همیشه این سوال رو با خودش داشت که چرا پدرم میتونست از برادر من محافظت کنه، مراقبت کنه، نگهداری کنه، ولی منو فرستاد به پرورشگاهی. یعنی من اینقدر توی اون زندگی اضافه بودم، یا اصلا چرا این موضوع رو برعکس نکرد، چرا منو نگه نداشت برادرم رو بفرسته. و این فکر هی به مرور اوور باعث شد که کینه و خشم زیادی توی وجودش شکل بگیره و هی سال به سال بیشتر شعله ور شه. زندگی برای آناتولی توی پرورشگاه اصلا راحت نبود. یک محیط بسیار سخت، فاقد بهداشت و بیرحم که بچه‌ها مجبور بودن برای ادامه بقا، برای زنده موندن با هم رقابت کنن، با هم بجنگن. این شرایط باعث شد که آناتولی شخصیت سرد و خیلی منزوی پیدا کنه و اعتمادش رو به دیگران برای همیشه از دست بده، حتی توی دوران بزرگسالی. یک مقدار بزنیم جلو، آناتولی به 18 سالگی رسیده. هیچ کس نیومده اون رو به فرزندخوندگی قبول کنه و دیگه الان توی سنیه که باید پرورشگاه رو ترک کنه و به عنوان یک شخص بالغ زندگی خودش رو آغاز کنه. ولی هیچ وقت نمیتونه اون گذشته دردناکش رو پشت سر بذاره. به جای اینکه برای ساختن آینده‌ای بهتر تلاش کنه، بیشتر به سمت جرم و خلاف کشیده شد. آناتولی همیشه از اینکه توی کودکی رها شده بود و پدرش اونو نادیده گرفته بود، توی زندگیش احساس خشم و انتقام داشت و از هر فرصتی استفاده میکرد تا راجبش حرف بزنه. قبل از اینکه اولین قتلش رو انجام بده، آناتولی برای مدت کوتاهی مشغول به دزدی و جنایت‌های کوچیک بود. این فعالیت‌ها رو به عنوان راهی برای فراموش کردن گذشته تلخش انتخاب کرده بود، اما خب ما میدونیم هیچ وقت با این کارها گذشته تلخ آدم فراموش نمیشه.
این مسیر، همین خلاف‌های کوچیک، دزدی‌های کوچیک، خیلی سریع رفت به سمت جاهایی تاریک‌تر و خطرناکتر. این حس کینه و طرد شدگی یکی از بزرگترین عوامل تبدیل شدن آناتولی به یک قاتل سریالی بود. برگردیم به ادامه اعترافاتش و داستانهای قتلش، حالا که با دوران کودکیش بیشتر آشنا شدیم. اونجایی بودیم که گفتیم کنار جاده وای میستاد و آدمها رو رندوم میکشت، انتخاب میکرد و تارگت قرار میداد و بعد میکشتشون. فقط 11 روز بعد از این قتل‌های جاده‌ایش دوباره دست به یک جنایت جدید زد. وارد یک شهر دیگه‌ای میشه، وارد خونه یک خانواده‌ای میشه به اسم خانواده پیلات. خانواده پیلات دقیقاً همون قتلیه که عقب‌تر بهش اشاره کردیم، گفتیم حالا به این قتل برمیگردیم. زمانی که کروکوف داشت با آنا همسر آناتولی صحبت میکرد و اسم یک قتلی رو میاره برای آنا شروع میکنه گریه کردن. خانواده پیلات همون قتل بودن. آناتولی به بازپرسا میگه که من به همه چیز خیلی ساده نگاه میکردم، مثل یه حیوان. همونطور که یه حیوان به یه گوسفند خیره میشه، منم به اونا نگاه میکردم. وارد خونهشون میشه، هر 5 نفر رو توی خانواده کشت، از جمله یک پسر 6 ساله. بعد از قتل، درست قبل از طلوع خورشید، خونه رو آتیش میزنه و فرار میکنه. مرگ این خانواده خیلی همه جا پخش میشه. درسته تا قبل از اینم آناتولی افراد زیادی رو کشته بودن، اما این خانواده جزو خانواده‌های بسیار محبوب توی اون منطقه بودن و قتلشون به این روش خیلی برای جامعه شوکه کننده بود. واسه همین اخبارش بیشتر از بقیه ترند شده بود. آناتولی داره فرار میکنه. تو راه فرارش 2 شاهد اونو میبینن. یک خانم 27 ساله که توی راه آهن کار میکرد به اسم کانزیولا و یک مرد 56 ساله به اسم زاخارکا. آناتولی بدون هیچ تردیدی هر 2 نفر رو، هر 2 این شاهدین رو با شلیک گلوله به قتل رسوند. فارغ از این که اصلا شاید اینا نخوان بعداً بر علیه من شهادت بدن، اصلا شاید انقدر ترسیده باشن که نرم به پلیس بگن آره ما مثلا یک مردی رو اون شب دیدیم داشت فرار میکرد، یا اصلا شاید انقدر هوا تاریک بود که اینا چهره منو ندیدن، الکی نکشمشون. کمتر از 2 هفته بعد آناتولی به یک استیت دیگه ای میره. یک پرستار 28 ساله به همراه 2 پسر کوچیکش رو میکشه، به قتل میرسونه. اسم این پرستار ماروسنا بود. یه مرد 32 ساله به اسم زاگرانیچنی رو کشت. این اسما خیلی واقعا تلفظشون سخته در این پرونده. به گوش من آشنا نیست چون اسامی اوکراینی هستن. به بازپرساش میگه که نمیتونستم جلوی خودم رو بگیرم. من به کشتن وسواس پیدا کرده بودم. 1 ماه بعد آناتولی دوباره وارد یک ایالت دیگه ای میشه، وارد خونه یه خانواده جدیدی میشه به اسم خانواده دوبچاک. پدر و پسر خانواده رو با شلیک گلوله میکشه و مادر و دختر خانواده رو با یک چکش به قتل میرسونه. ببینید تا اینجا فقط داشت همه رو با گلوله میکشت، اما الان قتلاش داره خشن‌تر هم میشه. تعریف میکنه، میگه دختر کوچیک وقتی وارد اتاقش شد در حال دعا کردن بود. قبل از اینکه سرش رو خورد کنم بهش گفتم که پولاتون رو کجا قایم میکنید. دختر با اینکه خیلی سنش کم بود با یک نگاه خشمگین و بسیار مقاوم بهم گفت نه من بهت نمیگم. و این در حالیه که این دختر دیده که کل خانواده‌اش جلوش قتل عام شدن. میگه انقدر قدرتش زیاد بود که باورم نمیشد، ولی خب من هیچ حس خاصی بهش نداشتم و چکش رو بردم بالا و کوبیدم تو سرش. چند روز بعد وارد خونه یک خانواده دیگه‌ای میشه به نام بودنارچوک. زن و شوهر رو به قتل میرسونه، با شلیک گلوله میکشه. 2 دختر کوچیک داشتن این زن و شوهر، 7 ساله و 8 ساله بودن. اونا رو با شلیک گلوله نمیکشه بلکه اونها رو با تبر به قتل میرسونه. 1 ساعت بعد در حالی که داشت خونه رو ترک میکرد یه آقای تاجری به اسم سالک خیلی اتفاقی، خیلی واقعا شانسی داشت از اونجا راه میرفت، یعنی هم مسیر میشن با هم، از روبروی هم میان رد شن.
به طور تصادفی آناتولی رو میبینه و آناتولی اینجوری بود که تو هم منو دیدی، پس من باید تو رو هم بکشم، اون مرد رو هم به قتل میرسونه. اما این بار فقط کشتنش براش کافی نبود. بعد از اینکه به قتل میرسونتش با تبر جسدش رو تیکه تیکه میکنه. باز دوباره اینجا توی صحبت‌هاش به بازجوهاش میگه که میدونی من آدم‌ها رو میکشتم چون عاشقشون بودم. بچه‌ها، مردها، زنها، همشون رو. من عاشق همشون بودم. یه صدای درونی بهم میگفت باید این کار رو بکنم. آخرین قتلش توی 22 مارس 96 اتفاق افتاد. میره به یه روستای کوچیک، وارد یه خونه‌ای میشه، خانواده نووساد، و میکشتشون. بعد از شلیک به همه اعضای خانواده، خونه رو آتیش میزنه تا هیچ مدرکی از خودش به جا نذاره. اینجای صحبتاش به افسرهای پلیس میگه ببینید من روانی نیستم. اگه بودم همین حالا هم به شماها حمله میکردم و میکشتمتون. نه، موضوع خیلی پیچیده تر از این حرف هست. من توسط یه نیروی بالاتر مثل یه چیز کیهانی دارم هدایت میشم. من مثل یه خرگوش توی آزمایشگاهم. باید یک آزمایشی رو به اتمام برسونم. بخشی از این آزمایش برای نشون دادن اینه که انسان میتونه جنایت کنه و باهاش به زندگیش هم ادامه بده. بازپرسا تا ساعت 6 صبح مشغول اعتراف گرفتن از آناتولی بودن. آناتولی به بیش از 50 قتل طی 3 ماه اخیر اعتراف کرد. بیشتر وقت بازجویی صرف جمع‌آوری جزئیات هر قتل شد. در مورد انگیزه زیاد صحبت نکرد، ولی چند بار تاکید کرد که میخواد به عنوان یک پدیده طبیعی مطالعه بشه و حتی ادعا کرد که یه نیروی برتر دستور قتل‌ها رو بهش داده بود و دانشمندا باید بیان این موضوع رو بررسی کنن. یک روز از بازجویی‌های اولیه با آناتولی میگذره، منتقلش میکنن به یک زندانی و دوباره یه سری بازجویی 5 روزه رو باهاش شروع میکنن. بازجوش میگه اون عجیب ترین فردی بود که من تا حالا باهاش بازجویی کرده بودم تو کل عمرم. آناتولی ادعا کرد که از طرف خدا دستور قتل گرفته، به عنوان یک انسان برتر، یک نمونه برتر انتخاب شده. میگه که قدرت‌های هیپنوتیزمی قوی داره، میتونه حیوونا رو با تلپاتی کنترل کنه و حتی با ذهن خودش قلب آدم‌ها و حیوان‌ها رو متوقف کنه. بازجوش بهش میگه که خب که اگه راست میگی برای اثبات این قدرت‌هات، بیا این کار رو من انجام بده. بیا قلب منو از کار بنداز، من مشکلی ندارم. ولی آناتولی بهش میگه که نه، این قدرت‌هایی که من دارم فقط روی آدم‌های ضعیف جواب میده و تو به اندازه کافی ضعیف نیستی. یاده آخوندا میافتم، مثلا بهشون میگی اگه راست میگی فلان چیزو، اگه راست میگی ثابتش کن، بعد یهو سویچ میکنه روی یه بحث دیگه ای. آناتولی هم اون آخوند درونش بیدار شده بود. در ادامه صحبتاش میگه که من مدتی توی یک بیمارستان روانی بستری بودم به خاطر اسکیزوفرنی و صحبت از این بیمارستان روانی شد. یه چیز جالب راجع به این بستری شدنش براتون تعریف کنم. اون زمانی که رفته بوده توی بیمارستان روانی بستری شده بوده، درمانگرهاش میدونستن که آناتولی یک قاتله. پزشکا یا متخصصینی که اون رو معاینه کرده بودن، مسئول درمانش بودن، ظاهراً از این واقعیت که آناتولی مرتکب قتل‌های زنجیره‌ای شده آگاه بودن. ولی خب بنا به دلایلی این موضوع رو به پلیس اطلاع نداده بودن و اقدامی نکرده بودن. دلایلی مثلا مثل محرمانه بودن پرونده و اون موضوع بین بیمار و دکتر و کمبود شواهد قطعی و چنین چیزهایی. این موضوع بعدها خیلی بحث برانگیز میشه. سانسورهایی توی این موضوع به وجود میاد از سمت همون بیمارستان روانی و اینا. مثلا سعی میکنن که این موضوع رو ماسمالی کنن و خب ما هم امروز به اوکراین صحبت میکنیم، اونم توی سالهای خیلی قدیمی تر. و چرا خیلی بحث برانگیز میشه؟ چون نشون میده که سیستم درمانی یا قضایی اوکراین توی اون سالها نقصهای واقعا جدی داشته. شما میدونستید این آدم قتلهای زیادی انجام داده و باز اجازه دادید به جامعه برگرده و برگشته و کلی قتل دیگر رو هم مرتکب شده. نیروی پلیس بعد از بازجویی‌ها به این نتیجه رسید که آناتولی واقعا دچار جنون بوده و به تنهایی عمل کرده.
میگه که شایعات زیادی وجود داره که اون عضو یه سری گروه بوده، ولی به نظر من صحبت‌هاش درباره انگیزه‌هاش و قدرت‌های خاصش درسته. این آدم واقعاً باور داشته که خیلی خاصه و باید آدم بکشه. این آدم واقعاً مشکل روانی داره. با وجود این صحبت‌ها، روانپزشکا آناتولی رو از نظر ذهنی کاملاً سالم اعلام کردن و مناسب برای یک محاکمه عادلانه. اما روند دادگاه تا 2 سال شروع نشد. یکی از دلایل این تأخیر قوانین اوکراین بود. توی کشور اوکراین محاکمه نمیتونه شروع بشه تا زمانی که متهم تمام مدارک علیه خودش رو بخونه. حالا من نمیدونم الان همین قانون وجود داره یا نه، اما اون زمان بود. در مورد آناتولی این مدارک شامل 99 جلد عکس‌های وحشتناک از اجساد تیکه تیکه شده، ماشین‌ها، خونه‌ها و اشیای دزدیده شده بود، خونه‌هایی که آتیش زده بود. دلیل دیگه هم مشکلات مالی بود. برای همین 2 سالی عقب میافته. در نهایت بعد از درخواست تلویزیونی قاضی پرونده، دولت اوکراین باجت لازم برای این دادگاه طولانی رو تأمین میکنه و دادگاه اعلام کرد که آناتولی هم از نظر ذهنی سالمه، میتونه برای جنایت‌هاش توی محاکمش حاضر بشه. میگه که دادگاه منطقه میگه که اون از هیچ بیماری روانپزشکی رنج نمیبره، از اعمال خودش آگاهه و کنترل کامل به رفتارهاش داره. به همین دلیل نیاز به بررسی روانپزشکی اضافی نیست. دادگاه‌های آناتولی بالاخره آغاز میشه. این دادگاه‌ها یکی از تاریخی ترین محاکمه‌های داخل اوکراین بود و به دلیل جنایات بیرحمانه‌ای که آناتولی مرتکب شده بود، توجه عموم و رسانه‌ها رو خیلی به خودش جلب کرده بود. مردم از سراسر کشور اومده بودن تا توی دادگاه‌های آناتولی حضور پیدا کنن و تماشاش کنن. آناتولی، قاتلی که به بیش از 50 قتل توی چند ماه اخیر اعتراف کرده، توی دادگاه حاضر شده، توی یک قفس آهنی نشسته. مردم حاضر توی دادگاه به شدت خشمگینن. بعضیا به سمت قفسش تف مینداختن، با صدای بلند فریاد میزدن، بهش فوش میدادن، نفرینش میکردن. یه زن بین جمعیت دادگاه فریاد زد که بذارید تیکه تیکش کنیم، این آدم سزاوار مرگ سری نیست، نباید یک مرگ سری رو تجربه کنه، باید مرگ کند و دردناکی رو براش به همراه بیاریم. و آناتولی اینطوری بود که تا به حال توی عمرش این میزان از خشم و نفرت رو از مردم ندیده بود. فضای دادگاه پر از تنش بود. پلیس برای جلوگیری از هرج و مرج همه کیف‌ها رو بازرسی می‌کرد. افراد رو از دستگاه فلزیاب عبور می‌دادن که نکنه یکی اسلحه با خودش بیاره و مثلا آناتولی رو بکشه، در حالی که این آدم محاکمش هنوز کامل تموم نشده. نگرانی اصلی مردم این بود که نکنه به آناتولی 15 سال زندان بدن. اون زمان حد اکثر مجازات اوکراین به جز اعدام 15 سال بود و خب میترسیدن که نکنه این آدم فقط تا 15 سال زندان بگیره. وقتی دادگاه شروع شد، آناتولی تقریبا ساکت بود، زیاد حرف نمیزد. وقتی ازش خواستن که اظهاراتی داشته باشه، شونه‌هاشو خیلی بی تفاوت میندازه بالا و میگه نه، هیچی، چیزی ندارم. وقتی درباره حقوق قانونی بهش اطلاع میدن، حقوق قانونیش، با تمسخر میگه این قانون شما هاست، به من ربطی نداره. یعنی مثلا من قبول ندارم حقوق قانونی که داریم برای من میخونین و مثلا قانونتون رو قبول ندارم. حتی وقتی ازش خواستن ملیتش رو بگه، گفت من ملیتی ندارم. قاضی بهش میگه چرت نگو بابا، این که غیر ممکنه که تو ملیت نداشته باشی، باید یه چیزی بگی. آناتولی هم تو پاسخ ذره چششو میچرخونه، کلهشو ذره کج میکنه و میگه اوکی، طبق نظر مأمورا آره من اوکراینیم. بزرگوار زیر لفظی میخواست. اما وقتی نوبت به صحبت درباره انگیزه هاش رسید، آناتولی ادعاهای عجیبش رو شروع کرد به مطرح کردن. توی دادگاهش میگه که من یک ربات بودم که سالها توسط نیروی تاریک هدایت می شدم. تا زمانی که منبع این نیرو مشخص نشه، نباید محاکمه من رو شروع کنید.
رو میکنه خطاب به قاضی، میگه شما نمیتونید منو اونطور که هستم درک کنید. هیچ وقت نمیفهمید که چه کارهای خوبی قراره در آینده انجام بدم. این نیرو اینجا رو هم کنترل میکنه. شاید خودتون زنده نباشید ببینید، ولی نوه هاتون اینو به زودی میفهمن. چرت و پرت خیلی کلا میگفت. عقب‌ترم بهتون گفتم مثلا حرفاش خیلی عجیب غریبه، به هم نمیخوره زیاد، ولی من دارم براتون بیان میکنم دیگه. وکیل آناتولی بیس دفاعیات خودش رو مبنا بر کودکی آناتولی میاره جلو. میگه که کودکیش خیلی کودکی سختی بود، بی سرپرست بود، پدرش رهاش کرد، گذاشتش توی پرورشگاه. اون توی پرورشگاه موندن تاثیر خیلی عمیق و بد و زیادی روی شکلگیری شخصیتش داشته و میخواد که دادگاه از این موضوع به عنوان یه عامل مثلا تخفیف دهنده نگاه کنه، استفاده کنه توی پرونده آناتولی. اما دادستانی مخالف این استدلال وکیلی حالا وکلای آناتولی بود. میگفت که نه، آناتولی از نظر روانی کاملا سالمه و استدلالش این بود که ببینید هر جامعه‌ای افرادی رو داره که به خاطر ذات انسانیشون هم میتونن آدم بکشن هم میتونن نکشن. ما افرادی رو داریم که نمیکشن آدمهای دیگر رو، افرادی رو هم داریم که میکشن و آناتولی جزو کسایی بود که تصمیم گرفته بود آدمها رو بکشه. یک زندگی دوگانه‌ای داشت، نقش یک مثلا پدر رو بازی میکرد، نقش یک پارتنر رو برای اون خانومی که باش در ارتباط بود بازی میکرد، نقش دوست خوب رو بازی میکرد، نقش فامیل خوب رو بازی میکرد، اما از اون طرف یک قاتل سریالی بود و ما نباید این نکته رو در نظر نگیریم. مجدد اینجا آناتولی توی دادگاهش میگه که توسط نیروهای شیطانی و صداهای مرموز هدایت میشده. میگه که من گناهکارم اما هیچ احساس پشیمونی ندارم. امروز هم بدون هیچ تردیدی آدم میکشم. من الان حیوان شیطان شدم. بعد از بررسی 100 جلد مدرک وحشتناک از جمله تصاویر جنایت‌هاش و شنیدن اعترافات عجیب و غریب و فاقد حس پشیمانی یا همدلی همدردی در آناتولی، دادستانی درخواستش حکم اعدام بود. میگه که با توجه به خطر فوق‌العاده‌ای که آناتولی به عنوان یک فرد داره، من معتقدم که مجازاتش هم باید فوق‌العاده باشه به شکل حکم اعدام. وکیلش دوباره شروع میکنه به کودکی سخت آناتولی اشاره کردن. میگه که موکل من از سن 4 سالگی از عشق مادرانه محروم بوده. این فقدان مراقبت چیزی بود که برای شکلگیری یک مرد واقعی لازمه و متاسفانه کسی نبود سیفون رو روی وکیلش بکشه و بگه شکر نخور مردک. یعنی این همه مرد توی دنیا مادر نداشتن، پس باید قاتل میشدن. anyway بریم سراغ جلسه نهایی دادگاه آناتولی. الان دیگه چندین و چند روز پشت سر هم نان استاپ آناتولی میاد توی همون قفسه که قفس آهنیه که آورده بودنش میشینه، مردم بهش فش میدن، توف میندازن روش، نفرینش میکنن و مدارکی که قتل‌هایی که انجام داده رو بهش نشون میدن. و الان این جلسه نهایی، فضای دادگاه مثل همیشه بسیار سنگین و پر از خشم. مردم با نفرت زل زدن به آناتولی و این روزهای آخر آناتولی اینجوریه که دیگه حتی سرش رو بلند نمیکنه به جمعیت نگاه کنه. همش سرش رو انداخته بود پایین کف همون قفس فلزی که داخلش بود و جسارت این رو نداشت تا تو چشمای مردم نگاه بندازه. حکم نهایی قاضی این بود که مطابق با قوانین کیفری اوکراین آناتولی به اعدام با شلیک گلوله محکوم میشه. با شنیدن این جمله چند نفر خیلی خوشحال شدن، یعنی مثلا اینجوری بگم نصف دادگاه خیلی خوشحال شدن، نصف دیگه دادگاه ناراحت بودن از اینکه این حکم برای آناتولی حکم منصفانه‌ای نیست. اون خیلی بی‌رحم‌تر از این حرفا بوده و کاش میشد حکمی بهش بدیم که بیشتر زجر بکشه. اما شاید عجیب ترین بخش دادگاه صحبت‌های خود آناتولی بود. میگه که من دزدی کردم، قتل کردم، ولی من مثل یه رباتم، هیچ حسی ندارم. اونقدر به مرگ نزدیک شدم که برام جالبه ببینم اون دنیا چه خبره. هیچی بابا، برات ریدن، خبری نیست. میگه که میخوام بدونم بعد این مرگ چه چیزی برام پیش میاد. این حرفها رو در حالی که خیلی سرده، خیلی بیروحه بیان میکنه و خب یک فضای خیلی وحشتناکی رو داره نشون میده از خودش. انگار که از مرگ نمیترسه، برعکس کنجکاوی خاصی نسبت به مرگ داره.
بعد از جلسه یکی از منشیای دادگاه در حالی که از جلسه خارج میشد به یکی از خبرنگارا میگه فقط خوشحالم که این دادگاه ها تموم شد. این جمله نشون دهنده حس خیلی از افراد حاضر توی دادگاه بودا، افرادی که نمیتونستن بیشتر از این با این پرونده و جنایات وحشتناک آناتولی مواجه شن، گوش کنن، ببینن. اما صدور این حکم اوکراین رو توی شرایط عجیبی قرار میده. به عنوان یکی از اعضای شورای اروپا، اوکراین تعهد داده بود که مجازات اعدام رو لغو کنه. با این حال این پرونده یک استثناء بود در اوکراین. مردم و سیاستمدارا هر دو معتقد بودند که آناتولی سزاوار اعدامه و هیچ مجازاتی غیر از این نمیتونه عدالت رو اجرا کنه. ولی خب ما بقیه اروپا موافق نبودن. رسانه ها به آناتولی لقب ترمیناتور رو داده بودن و اونم بعد از حکم اعدامش توی یه مصاحبه طولانی با یک خبرنگاری از لندن تایمز درباره قتلاش مجدد صحبت میکنه. با یه لحن خیلی بی‌احساسی میگه که خیلی وقت پیش من برای زندگی توی زندان خودم رو آماده کردم. روزه میگرفتم، یوگا میکردم. مرگ برای من هیچی نیست. طبیعتاً ترجیح میدم حکم اعدام اجرا شه چون دیگه علاقه‌ای به ارتباط با مردم ندارم. من به مردم خیانت کردم. حتی از تجربه اولین قتلش صحبت میکنه. قتل آدم نه، قتل یک گوزن. میگه داشتم توی جنگل راه میرفتم، یه گوزنی رو دیدم، بهش شلیک کردم و با همون شلیک اول جونش رو از دست داد. وقتی رفتم نزدیکش دیدم مرده، خیلی ناراحت شدم. نمیتونستم توضیح یا توجیهی برای خودم بیارم که چرا همینجوری این گوزن رو کشم. یعنی هدفش حتی شکار هم نبود. و وقتی وضعیت اون گوزن رو دیدم خیلی براش متاسف شدم که مثلا توی اون حالت افتاده و مرده. ولی بعد از اون دیگه هرگز این حس رو پیدا نکردم. این حس نیومد سراغم. بعد از اون من آدم‌های زیادی رو کشتم و دیگه این حس رو تجربه نکردم. این حرف آناتولی داره به ما چی رو نشون میده؟ آناتولی در مسیر جنایتش به مرور زمان هر نوع حس انسانی، هر حسی که ما رو از مثلا یک شی خارج میکنه و به انسان بودن نزدیک میکنه از دست داده. اما چیزی که بیشتر از همه وحشتناک بود تهدیدهای آناتولی بود. میگه که اگه آزاد بشم دوباره شروع میکنم به کشتن، ولی این بار 10 برابر بدتر از قبل. این نیاز توی وجودمه. دارم برای خدمت به شیطان خودم رو آماده میکنم. اگه منو اعدام نکنن، اگه منو نکشن، من قول میدم که از زندان فرار کنم. اولین کاری که میکنم اینه که رئیس جمهور اوکراین رو پیدا کنم و از یه درخت آویزونش کنم. در کنار این اعترافا همدست آناتولی توی اولین قتلهاش زندانی میشه، یعنی دستگیر میشه، میندازنش زندان، 13 سال حکم بهش میدن. اما در مورد آناتولی حتی با صدور حکم اعدام هم پرونده کاملا بسته نشده بود. بین سالهای 89 تا 95 بخش‌هایی از زندگیش ناشناخته مونده بود و مقامات خیلی تلاش داشتن که بگن این آدم قتل‌های بیشتری رو انجام داده توی این دوره. یعنی ببینید ما هیچ خط زمانی از سالهای 89 تا 95 از زندگی این آدم نداریم. من هم برای شما در طول پرونده نگفتم. معلوم نیست کجا بوده، چی کار داشته می‌کرده و برای همین مقامات، پلیس ها فکر میکنن که این قتل‌های خیلی بیشتری رو انجام داده، فقط دیگه نگفته. ولی خود آناتولی هرگز راجع به اون سالها صحبت نمیکنه. نگفته آره قتل بیشتری کردم و نه رد کرده. گفتیم که به اعدام با شلیک گلوله محکوم شد، اما این حکم به خاطر فشارهای بین المللی و تعهد اوکراین به لغو مجازات اعدام هرگز اجرا نشد. در عوض حکمش رو در نهایت تبدیل میکنن به حبس ابد بدون امکان آزادی مشروط. توی زندان موند تا اینکه توی سال 2013 در سن 54 سالگی به مرگ طبیعی درگذشت. با نگاهش هیچ قلبی رو از کار ننداخت، هیچ شیطان و خدایی نیومد کمکش یا حالا از زندان آزادش کنن، نتونست از زندان فرار کنه، نتونست آدمهای بیشتری رو بکشه و خب ادعاهایی که میکرد همه پوچ بود. این رو هم گفتیم که آناتولی قبل از دستگیریش با یک خانومی، با یک زنی به نام آنا و 2 بچه‌های آنا زندگی میکرد.
این بچه‌ها انقدر آناتولی رو دوست داشتن که اونو پدر خطاب می‌کردن و هیچ وقت تصور نمی‌کردن مردی که الان داره کنار ما زندگی می‌کنه یک قاتل زنجیره‌ایه که به شدت انگر ایشوز داره، راه میره، زن، مرد، بچه، بزرگ همه رو میکشه. کنار خیابون وای میساد الکی با آدم‌ها شلیک میکرد واسه اینکه حوصله‌اش سر رفته بود. بعد از دستگیری آناتولی اون موقع تازه آنا متوجه جنایت‌های این آدم شد. تا زمان خیلی زیادی توی شاک بود، باورش نمی‌شد. حتی توی دادگاه خیلی بر علیه آناتولی شهادت میده، یعنی خوب ازش صحبت نمی‌کنه. اطلاعات زیادی از سرنوشت آنا و بچه‌هاش بعد از دوران محاکمه وجود نداره، ولی خب مشخصه که این رفتار آناتولی بسیار زندگی اونا رو تحت تاثیر قرار داده و احتمالاً برای همیشه زندگیشون تغییر کرده. میدونید منظورم اینه کی از یه زندگی با قاتل سریالی میتونه با روان سالم بیاد بیرون؟ مثلا شما چند سال با یک پارتنری زندگی کنید، بچه هاتون پیش اون آدم باشن و باید بفهمید طرف قاتل سریالی بوده و فقط آزارش به شما حالا نرسیده، شاید بعدها یه بلایی هم سر شما و بچه هاتون می آورد. دوگانگی عمل و حرف این قاتل خیلی بحث برانگیزه. آناتولی بارها توی مصاحبه‌هاش گفتش که از قتل لذت نمیبره. یه جا گفتش که اجساد زشتن، بوی بد میدن، حس بدی به آدم منتقل میکنن، خاطرتون هست؟ با این حال خودش باز اعتراف کرده بود که نمیتونسته این کارو متوقف کنه. یک نیروی قوی تری از خودم داره به هم دستور میده که من این قتل ها رو انجام بدم و منم نمیتونم متوقفش کنم. آناتولی قتل بعد از قتل بیرحمانه تر عمل میکرد و حتی بچه ها رو هم از قربانیاش مستثنا نمیکرد. روش هاش به قدری خشونت آمیز شده بود که حتی الان هم خیلی توی تاریخ اوکراین بدنامه. این پرونده یکی از ترسناکترین و عجیبترین محاکمه های تاریخ اوکراینه، نه فقط به خاطر جنایت ها بلکه به خاطر اظهارات بیرحمانه و سردی که از آناتولی همه میشنیدن. بازه زمانی خیلی کوتاهی این همه قتل انجام داده بود. البته باز هم میگم ما یک سالهایی رو تو زندگی این آدم ازش خبر نداریم، نمیدونیم و حالا ما فقط داریم به مستندات تکیه میکنیم. و قبل از اینکه پرونده رو تموم کنیم، تنها کاری که از دستمون برمیاد اینه که چند ثانیه راجع به قربانی ها حرف بزنیم، تلاش کنیم یادشون رو زنده نگه داریم و بعد پرونده رو به اتمام برسونیم. گاهی اوقات داستانهای وحشتناک ما رو از یاد آدمایی دور میکنه که در مرکز این تراژدی ها بودن، یعنی قربانیان، کسانی که زندگیشون با خشونت گرفته شد. آدمای عادی بودن، خانواده هایی که شبا توی خونه های خودشون خوابیده بودن، بچه هایی که هنوز نمیدونستن آرزوهاشون برای آینده چیه و بزرگسالانی که تلاش میکردن زندگی خودشون و عزیزانشون رو بسازن و امن نگه دارن. کسانی که هرگز فرصت نکردن داستان خودشون رو بگن. هر کدوم از این قربانی ها نه فقط یک عدد بلکه یه زندگی بودن. مادرها، پدرها، بچه ها و دوستانی که هر کدوم داستان، عشق و رویایی برای آینده داشتن. ما هیچ وقت نمیتونیم درک کنیم که خانواده و عزیزانشون چه دردی رو تحمل کردن، ولی میتونیم به یادشون باشیم و از این ماجراها یاد بگیریم که چطور برای ساختن دنیایی امن‌تر تلاش کنیم. یاد همشون زنده و گرامی. ممنون که تا اینجا با من همراه بودید. اگر که پرونده های جنایی رو دوست دارید و چانل رو هنوز سابسکرایب نکردید، دیر نشده. سابسکرایب کردن شما خیلی من رو خوشحال میکنه. جمع ما هر چقدر بزرگتر شه انرژی من برای کاور کردن پرونده ها بیشتره. یادتون باشه که حتما در رابطه با این پرونده برای من کامنت بذارید. همیشه تمام کامنت ها رو میخونم. مرسی از همراهیتون. به زودی با یه پرونده جدید میام سراغتون.